اینجا کی خون میگیره؟ لطفاً یک ثانیه. کمی در اینجا خوب کنید بعد این را نوشیده روید. سلام علیکم. من از طریق رادیو شنیدگی برای داملو عظیم بلود خون در کشته است. من آمدم. دستانتان را کشوید. خانم درد میکنه یا نه؟ خندیدی به فکرم درد نمیکنه؟ تیز میگی که سراسیمه شما خیش عظم بلود هستید؟ نه من اعلان رو از رادیو شنیدم و در خون سپاری اومدم. آفرین. در حقیقت تبریک میکنم، بسیار آدم خوب فکر بوده اید. استغفرالله. شما خیش تبرش میشوید؟ نه. پس شما هم اعلان رو از رادیو شنیده اومدید؟ نه من حس کردم. حس کرده اومدم. شما با احساسهایتان باوری دارید؟ یعنی چی؟ من باوری دارم. شاید در یادت هست وقتی که در محله همسایه‌تان گرسنه بود راحت خوابتان نمی بود. اگر در خانه یگان کس دیگ می جوشید همه اون رو یک جایه می خوردن. آن روزها گذشتن. حالتان خوب است؟ خوبه. همش از روی آن فیلم های امریکایی. فیلم های امریکایی میگویی؟ آخر در فیلم آن شخصیت ها یک تا فرزندی آدم نیست آخر. چون پول رو میگیرن خودش رو به لاس وگاس به کیف صفا میروند. فیلم های ما مگر این خیل بود؟ در آرزوی پدر در محله یگان کس با مشکلی دچار شود همه با کمکش میروند. سوداگران محله کسی نباشد با خود با دستگیری می آمدند. راست میگوید چقدر فیلم های تربیوی خوب بودند. البته این امریکایی ها همه خیلی می باشند. در بین کوچه از زنان را لط کوب می کنند. دیگران باشند برای نجات دادن یک سوپر قهرمان را انتظار می شوند. به خدا راست گفتی. موضوع نمو که در بارش فیلم نافریده باشد. قسم میخورم بعد از این باشد نقاب را پوشیده من سوپر قهرمان هستم افته به کارهای ما بر این ملت دخالت میکنم. یا توبه. فیلم بیتمن رو در نظر داری؟ نه بیتمن رو نمیگویم، زاغ سیاه رو میگویم. این کی باشه؟ قهرمان خودمانه. به خدا هیچ نشونیده بودم. ای برادر همین خیلی رفتم میگیرن زاغ سیاه هم در جهان مشهور میشه. ما که ملسه در باره ها میدونیم. شما پلیسید؟ پیش وقت محافظ بودم اما الکی پلیس شدم. برادر سوزاستی خونو تمام نشه با. خوب این لیوین باشه. برادر من شما رو بسیار دوست داشتم. فکر و عقیده هر دیمان به یکدیگر مانند بودم. اگر خواهید بعدی برآمدن یک پله چای می‌نوشید. مایلش باز به این طرف گذشته با من سلام نکنه. جای گریز هم نیست. برادر نوی من لیوین.